من آمدم که بگویم عشق هنوز هست، که اگر دو دل در حضور یک درخت کنار نور و نگاه به نام هم بخوانند باغ خواهد شکفت. امشب نه فقط پیوند دو تن که عهد دو روح را با ترانه میبندی. آرام جانم، آیا تو با دل، با جان، با تمام حضور خیش او را برای همراهی در مسیر زندگی برمیگزینی؟ آری، با تمام جانم. و تو بابک عزیز، آیا عشق را نه در حرف که در نگاه، در لمس، در سکوت به او هدیه میکنی؟ آری، عشق را به او خواهم بخشید. آیا پیمان میبندید که در روشنترین و تاریکترین روزها در کنار هم بمانید، بی قید و شرط، بی تردید؟ آری، میمانیم تا همیشه. آرام و بابک عزیز، خیلی خیلی خوشحالم که عقد آریاییتون رو من براتون خوندم. بهترین ها رو از ته قلبم براتون آرزومندم. قهقه های آسمون آرامش و زلال زندگی رو تا ابد براتون آرزومندم. عاشقت. انشالله که مثل همین شب زندگیتون پر از نور، پر از عشق، پر از سعادت باشه. در کنار همدیگه بمونید. تبریک میگم و آرزوی خوشبختی و سلامتی براشون دارم. امیدوارم همیشه لبتون خندون، دلتون شاد و بی‌نیاز از هر ثروتی باشید. امشب من به آرزوم رسیدم. آرام، یادته؟ میگفتی دوست داری شبیه من و امید ازدواج کنی. الان همون کارو کردی. عاشقتونم. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق. دوستتون دارم. قول بدین که تا همیشه خوشبخت باشین کنار هم دیگه. خیلی دوستتون دارم. عاشقت. انشالله برای بچه‌تونم خودم قربونت برم. خودم.